جانب تاجیکستان راضی شده است که برای رواهای مکتب بچه‌های قرغیز در دهه صده ناحیه لیلک 5 کیلومتری آفچی قلچه ناحیه باباجان غفروف یک پل 9 متری سازد. ظریف نظیری رئیس ناحیه باباجان غفروف روز 8 فوریه بر رادیو آزادی گفت این سازش بعد مذاکره با هیئت قرغیزستان بر رهبری معاون رئیس ولایت بادکند حاصل شده است. نظیری گفت مکتب بچه‌های قرغیز برای آنکه به درس بروند باید 2 کیلومتر راه را طی کنند. حالا تصمیم شده است در نزدیکی مکتب بالای نهری که از منطقه بحثی میان دو کشور می‌گذرد پل 9 متری ساخته شود. این توافق بعد آن حاصل شد که صبح 8 فوریه جانب قرغیزستان تلاش کرد از بالای نهرچه محلی یک پل بسازد. این حادثه صبح پنجشنبه نگرانی مرزبان‌های تاجیک را به بار آورد. قبلا مسئولین خدمات مرزبانی تاجیکستان بر رادیو آزادی گفتند که در میان نمایندگان دو کشور مذاکرات جریان دارد. گلمیره باروبایو سخنگوی خدمات دولتی مرزبانی قرغیزستان روز 8 فوریه در صحبت با رادیو آزادی وضع در سرحد را معتدل ارزیابی کرد، اما گفت تاجیکستان 2 گذرگاه مرزی را بسته نیروهایش را در نزدیکی دهه صده افزایش داد. وی گفت در پی این حادثه در مرز میان نمایندگان مقامات دو کشور مذاکرات برپا شد تا که از اختلاف‌های احتمالی جلوگیری شود. تاجیکستان و قرغیزستان از 976 کیلومتر مرز مشترک بیش از 500 کیلومتر را تعیین و علامتگذاری کردند. در منطقه‌های علامتگذاری نشده مرز به خصوص در مناطق مرزی ولایت‌های سغد و بادکند بارها ساکنان برای آب و چراگاه دست به گریبان شدند و چند نفر هم در این مناقشه ها کشته شده است.